الرحمن الرحیم. با عرض سلام و عصر بخیر خدمت بینندگان. در مقابل تیم ملوان به علت سه اخطاری بودن بازی نکرد و در این بازی از ابتدا در درون ترکیب هست. پشت 18 قدم دخالت مدافعان تیم صنعت نفت کارسازیست، یک ضربه از راه دور و آلوز ارسال به تیر دو، یک ضربه سر و توی دروازه صنعت نفت آبادان طبق عادت همیشگی باز میشه و این بار هم روی یک ضربه سر هنوز صنعت نفتی ها متوجه نشدن که از این لحظه، از این نقطه و از این شرایط بسیار ضربه پذیر هستند و پیام پارسا چقدر بدشانس هستید دروازه‌بان. انصافا جایگیری مدافعان هم خوب نبود. سانتر به درون 18 قدم، این سمت توی دست رو توپ اثر میذاره. پناهی، حرکت سید مهدی حسینی درون 18 قدم، یک ضربه و توی دروازه گل دوم برای تراکتور به ثمر میرسه. عرفان قهرمانی چه اشتباه کشنده‌ای و چه دفع توپ ناقصی که باعث شد بازیکن تراکتور کاشت برای سیامک نعمتی و دبل میکنه سیامک نعمتی در مقابل صنعت نفت آبادان. اشتباه در کنترل توپ. حسین زاده میارن به سمت چپ، ارسال روی دروازه، ضربه که کارساز نیست. بار دیگه نعمتی در اون 18 قدم، ضربه‌ای که خواست به صورت یک پاس ارضی بفرسته برای حسین زاده توسط نایچپور به کرنر رفت، چون نعمتی به زیبایی پناهی رو پشت سر گذاشت و با یک پاس ارضی 3 تا پاس درست هم دیگه ندادن در این بازی. یک حرکت تک به تک فرصت و بله، نتیجه دیدار رفت تکرار میشه. چه کسی گل میزنه؟ بازیکن شماره 22 بود که گلزنی کرد، محمد نادری، مدافع تیم تراکتور تبریز، مدافع چپ، روی قفلت حسین سنگرگیر با یک ضربه چیپ زیبا دروازه آمد. اصلا شدم یادم رفت. پیام پارسا رو باز میکنه. واقعا خودمون خستمون شد از بس که دیدیم دروازه صنعت نفت آبادان در ورزشگاه تختی باز شد. لیگ 23 به پایان میرسه برای تیم صنعت نفت آبادان با یک نمره بسیار ضعیف و بسیار بد. برای مدیریت، برای کادر فنی، برای بازیکنان هیچ چیز مثبتی در تیم صنعت نفت لیگ 23 ندیدیم و خداحافظی صنعت نفت آبادان با لیگ برتر.